سلام دوستان، من مهدی هستم از کانال یوتیوب میکسورس. امروز میخوایم در مورد نرم افزار و VPN محبوب ویندسکرایب با هم دیگه صحبت کنیم و آموزشایی رو در موردش بهتون یاد بدم. همونطور که میدونین ویندسکرایب یکی از نرم افزارهای و VPN های خیلی محبوب هست به دلیل سرعت اتصال بالا، سرعت آپلود و دانلود خیلی بالا و همینطور امنیت بسیار بالایی که داره مورد استفاده خیلی ها قرار میگیره. و اما مشکلی که این نرم افزار میتونه داشته باشه فقط این هست که بسیاری از قابلیت‌هاش توی نسخه پولی اون قرار داره و باید حجم و دیتای ماهانه دریافت کنیم تا بتونیم از نرم افزار به خوبی استفاده کنیم. اما ما در این آموزش بهتون یاد میدیم که چطوری این حجم‌های ماهانه دریافت کنین و به صورت کاملا رایگان بتونین هر ماه از این نرم افزار استفاده کنیم. پس خیلی ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین تا از فیلم های و ترفندهای دیگه‌ای که در آینده در اختیارتون میذارم بی‌نصیب نباشین و لذت ببرین. خب بریم سراغ آموزش. این قسمت ابتدایی برای کسایی هست که کلا این نرم افزار رو نمیشناسن و توی گوشیشون هنوز نصب نکردن. میریم از گوگل پلی و سرچ میکنیم ویندسکرایب VPN و این VPN اولی رو نصبش میکنیم و چون من از قبل نصب کردم دیگه نیازی نیست که نصبش کنم و برمیگردیم و وارد نرم افزار میشیم و روی Get Start کلیک میکنیم. این محیط ثبت نام نرم افزار هست. یک نکته خیلی مهم رو از قبل بهتون بگم، برای اینکه توی این نرم افزار بتونید ثبت نام کنین و ورود اولیه‌اش رو انجام بدین باید یک فیلتر شکن دیگه‌ای روشن داشته باشین تا بتونین این کارا رو انجام بدین. پس برین و یک فیلتر شکنی که از قبل دارین رو روشن کنین و برگردین برای ثبت نام. برای ثبت نام اول از همه یه دونه نام کاربری ازتون میخواد که هر نام کاربری میتونین بدین. امیر 39 24 25 و یک رمز. و نکته خیلی مهمی که هست باید یک جیمیل معتبر بهش بدین، چون ترفندی که ما میخوایم استفاده کنیم برای دادن حجم رایگان ماهانه که هر ماه بهمون یه حجم خاصی رو میده که میتونیم ازش استفاده کنیم. پس باید یک جیمیل معتبر بدیم، چون وارد جیمیل میشیم و لینک فعالسازی که به ما ارسال کرده رو منظور فعالسازی میکنیم. پس یک جیمیل معتبر بهش بدیم که بتونیم واردش بشیم. یک گزینه اختیاری هم هست که میتونین اونجا کدی که من بهتون میدم رو وارد کنین و 1 گیگ اضافی به حجم ماهانتون اضافه میشه که میتونین بزنین و میتونین نزنین. همونطوری که میبینین گزینه آخری رو میزنین باز میشه. اگر اینجا رو ببینین این قسمت قرمز رنگ نشون میده. برای اینکه این مشکل رو رفع کنیم قسمتی که پسورد رو وارد کردیم روی چشمی یک بار کلیک میکنیم و باز میبندیمش. این قسمت قرمزیش میره و اینجا مهدی 39 و بعد دیگه تمومه. بعد روی گزینه کنتینیو میزنیم. میبینیم این قسمت اومد. این قسمت به خاطر فیلتر شکنی که از قبل روشن کردیم میاد. برای رفع این مشکل بریم و کشوری که برای فیلتر شکن استفاده کردین رو عوض بکنیم. حالا ترجیحاً روی آمریکا و یا کشورهایی مثل کشورهای اروپایی بذاریم. من خواستم فقط از قصد این کارو کردم که بدونین که اگر این ارور اومد بدونین که چطوری رفعش کنین. من رفتم و VPN ام رو عوض کردم کشورش رو. الان میخوام روی کنتینیو بزنم و وارد برنامه شدیم. حالا روی ضربه بزنین که خارج بشه، فعلا نیازی نیست. همونطوری که میبینین توی قسمت پایین نوشته که حجم ماهانه شما 2 گیگابایت هست که 1 گیگابایتش به عنوان هدیه برای ثبت نام خودتون هست و 1 گیگش هم به خاطر کدی هست که من بهتون گفتم. حالا میخوایم این رو افزایش بدیم. با چه روشی؟ با روشی که بهتون گفتم، جیمیلتون رو جیمیل معتبر بدیم. پس میریم و وارد جیمیلمون میشیم. خب دوستان وارد جیمیل میشیم. همونطوری که میبینین
ابتدا حتما یادتون باشه که یک بار رفرشش کنین تا پیامی که براتون فرستاده میشه رو بتونین ببینین. همونطوری که میبینیم پیام اول در مورد ویندسکرایب است. واردش میشیم و میریم پایین و روی گزینه کانفرم ایمیل کلیک میکنیم و حالا یه مرورگری رو انتخاب میکنیم. وارد سایتش میشه و همونطوری که میبینین میگه که ایمیلتون کاملا بروزرسانی شد. خب اگر وارد برنامه بشیم دوباره میبینیم که حجم ماهانمون که پایین نشون میداد به 11 گیگابایت افزایش پیدا کرده. یعنی شما هر ماه الان میتونین 11 گیگابایت از این نرم افزار استفاده کنین و بعد از 30 روز دوباره بهتون 11 گیگابایت رو میده و این هر ماه تکرار میشه. خب تو این قسمت میخوایم حجم ماهانم رو افزایش بدیم و 5 گیگ هم بهش اضافه کنیم. برای این کار لینکی رو در دیسکریپشن براتون نوشتم که برای افزایش 5 گیگ ماهانه به این 11 گیگ هست. وارد اون لینک بشین، با همچین صفحه‌ای مواجه میشین که باید نام کاربری و رمزتون رو که در هنگام ثبت نام این نرم افزار اونجا ایجاد کردین رو اینجا وارد کنین و لوگین کنین. در این قسمت بهمون نوشته که برای اینکه این 5 گیگ بهتون تعلق بگیره باید برین و توییتر خودتون رو باز کنین و یک پست در مورد ویندسکرایب و یک جمله خنده‌دار در مورد این ویندسکرایب بنویسین که من باز در دیسکریپشن یک جمله نمونه براتون آماده کردم که میتونین ازش استفاده کنین. بعد میایم و در این قسمت دوم بعد از اینکه اولین کار رو انجام دادین، توییت زدین و پست کردین، بیاین و در قسمت دوم یوزرنیم توییتر خودتون رو در اینجا وارد کنین و روی گزینه Give me more data رو بزنین. این کار باعث میشه که شما 5 گیگ به حجم ماهانه خودتون اضافه کنید. خب دوستان الان ما کاملا میتونیم از این نرم افزار به صورت کاملا رایگان ماهانه به اندازه 16 گیگابایت استفاده کنیم و هر ماه این 16 گیگابایت ریستارت میشه. اگر این 16 گیگ رو منظور استفاده کنیم و صفرش کنیم، ماه دیگه یعنی 30 روز دیگه باز 16 گیگ رو بهتون میده. بخش بعدی آموزشمون در مورد تنظیمات داخلی خود نرم افزار هست که برای اپراتورهای خاص مثل ایرانسل، همراه اول و استفاده از وای فای با همدیگه فرق میکنن. میخوام اینا رو هم بهتون یاد بدم که خب میریم سراغ اپراتور اول یعنی ایرانسل. برای شروع میریم به گوشه سمت چپ بالا روی 3 خط کلیک میکنیم، میریم قسمت کانکشن و در قسمت کانکشن مود این قسمت از روی اتوماتیک برمیداریم و روی دستی میذاریم و اینجا پروتکل برای ایرانسل این هست که پروتکل رو بذاریم روی استلس و پورت روی همون 443 بمونه و برمیگردیم به صفحه اول. این قسمت کلیک میکنیم و تیک دوم رو روشن میکنیم و اینجا هم همون پروتکل رو روی استلس و پورت رو روی 443 قرار میدیم و بعد میتونیم ببندیمش. کشور رو برای اینکه سرعت بیشتری داشته باشین روی هلند این قسمت باز کنیم و روی آمستردام کانال کلیک کنیم. اگر میخواین در آینده ازش راحت تر استفاده کنین روی قلب کناریش یه تیک بزنین تا در این قسمت سیو بشه و کار تمومه. اگر با ایرانسل هستین میتونین چک کنین تا ببینین که خیلی سریع وصل میشه و الان وصل شد. خب دوستان برای همراه اول و وای فای هم فقط نیازه که پروتکل و پورتی که قبلا انجام دادیم رو تغییر بدیم. پس برمیگردیم به قسمت کانکشن و از این قسمت پروتکل رو میذاریم روی UDP و پورتش رو میذاریم روی 54783. برمیگردیم به صفحه اول. از این قسمت دوم هم باز دوباره پروتکل رو میذاریم روی UDP و پورتش رو روی 54783 و باز میبندیمش. و اگر روی اتصال بزنیم، من از قبل روی همراه اول گذاشتم، میبینیم که به راحتی خیلی سریع وصل شد.
بازم دوستان اگر سوالی داشتین در مورد تنظیمات این نرم افزار و این VPN میتونین توی کامنت ها بهم بنویسین و من براتون جوابش رو پیدا کنم. امیدوارم که از این ویدیو آموزشی خوشتون اومده باشه و به دردتون بخوره. دوستان بازم یادتون نره این ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین، چون از این به بعد انشالله فیلم های آموزشی در این باره در مورد ترفندهای مختلف موبایل و کامپیوتر هم فیلم های آموزشی زیادی خواهیم گذاشت که مطمئنم که خیلی خیلی به دردتون میخوره. موفق باشین. خدا نگهدار.